حضور مستقیم نظامیان پاکستان در تمامی جبهات جنگ افغانستان. گسترش نبرد و خشونت‌ها در افغانستان این روزها بیشتر از هر زمان دیگری وحشت و دلهره را نزد مردم این سرزمین بیشتر کرده است. در تازه ترین مورد مدارک و یافته‌های از میدان نبرد نشان می‌دهد که برای شکست دهی نظامیان افغانستان، ارتشیان پاکستان به منظور پشتیبانی از گروه طالبان به گونه گسترده وارد افغانستان شدند و به گونه مستقیم مدیریت و رهبری این جنگ را به دوش گرفتند. مدارک تازه‌ای که در شبکه‌های اجتماعی دست به دست می شود نشان می دهد که طالبان سوق اداره و مدیریت جنگ را به نظامیان پاکستانی سپردند و آنان تنها در پیشبرد عملیات سهم فعال دارند. در نواری که فرمانده پاکستانی به تمام سرگروپان طالب هدایت می دهد آمده است که باید تجهیزات و امکانات دست داشته طالبان با وجه احسن استفاده شود. این فرمانده پاکستانی همچنان از تمامی فرماندهان طالبان خواسته است برای جلوگیری از تلفات جنگجویان زره و شماری از تجهیزات دیگر داده شود. هرچند تا هنوز از هویت نظامی پاکستانی تا هنوز اطلاعات به اختیار رسانه‌ها گذاشته نشده است، اما مقام‌ها در وزارت دفاع ملی تایید می‌کنند که در حال حاضر نظامیان پاکستانی وارد افغانستان شدند و این نوار نیز ممکن که از سوی نظامیان کشفی ارتش ملی افغانستان در ولایت هلمند به ثبت رسیده باشد. بر بنیاد پیامی که این نظامی پاکستانی به تمامی جنگجویان طالب مخابره می‌کند، او به تمامی جنگجویان هشدار می‌دهد که اگر دستورهای نظامیان جدی گرفته نشود با سرنوشت نابهنگام روبرو می‌شوند. گفته می‌شود که در حال حاضر این نظامیان با تجهیزات پیشرفته تجهیز شدند و توانایی را اندازی عملیات‌های شبانه را نیز دارند، زیرا نوار به ثبت رسیده نیز در شب هنگام به ثبت رسیده است. कारों के साथ प्रॉपर्टी रफ्तार मिलता है, आप लोगों को खुशखबरी से दें। मौजूद रहना है सारे। तो सारे पहले सुन लो, फिर आखिर में जो है ना तमाम ने जो है ना वो दिखवा देना कि आप लोगों ने सुन लिया मैसेज। ठीक है, पूरा मैसेज पहले सुन लेना। इतला मिली है और अपना जो एरिया है ना अफगान वाली साइड पर कोई 20 से 25 गाड़ियां आई हुई हैं, तो उन्होंने उधर से क्रॉस होना है इस साइड पे। तो आप लोगों ने अपने अपने एरिया का बहुत ज़्यादा ख्याल करना है, हाई अलर्ट रहना है कि जो गश्त पार्टियां हैं वो अकेला बंदा कोई भी नहीं होगा, दो दो बंदे गश्त करेंगे, ठीक है। और उनके पास हेलमेट जैकेट उन्होंने पहनी हुई हो, रखी हुई ना हो, पहनी हुई हो, और तमाम के पास एमुनिशन जो है, जो रोंद है वो ज़्यादा होने चाहिए। और उसके अलावा जो है ना ये जितने भी पोस्ट कमांडर हैं, तमाम के तमाम पोस्ट कमांडर जितने भी हैं वो भी गश्त में जो है ना वो बार बार जाकर देखेंगे अपने एरिया को, ठीक है। ऐसा ना हो कि क्रॉसिंग हो जाए, जिसके एरिया से क्रॉसिंग होगी तो फिर उसके लिए बड़ा मसला होगा। खास तौर पे ये जो 33 है, 75 है, Charlie 2, Charlie 3, 15 और 88, खास तौर पे ये आप लोगों के लिए है क्योंकि आप लोगों के एरिया के सामने 20 से 25 गाड़ियां दिखाई दे रही हैं। शाम के वक्त भी दिखाई दे रही थी और अभी भी बाहर से तकरीबन कोई आधा किलोमीटर दूर दिखाई दे रही हैं। तो तमाम लोगों ने बहुत ज़्यादा ख्याल करना है कि कभी ऐसे भी होता है कि गाड़ियां एक जगह खड़ी होती हैं, क्रॉसिंग वो दूसरी जगह से करा देते हैं, ठीक है। तो इसलिए तमाम पूरी जितने भी इधर चतरविन की नफरी है तमाम को मैं ये मैसेज खुद पास करूँ। पापा टांगो साथी की तरफ से मैसेज है कि तमाम को हाई अलर्ट कर दो, बाकी वो खुद इधर पहुँच के आप लोगों को भी शायद मैसेज देंगे। और इसके अलावा हेलमेट जैकेट और एमुनिशन का जो ऑर्डर दिया है उस पर अमल होना चाहिए। रात को मैं खुद गश्त पे निकलूंगा, अगर मैंने किसी को हेलमेट जैकेट के बगैर देख लिया तो मैं उससे नहीं पूछूंगा, उसके पोस्ट कमांडर से पूछूंगा, ठीक है। अभी जो तमाम लोगों ने मैसेज सुन लिया है तो ये ऑपरेटर को जो है ना वो ओके लिखवा दो। سقوط پاسگاه‌ها و حتی ولسوالی‌ها به دست طالبان در هفته‌های پسین پرسش‌های زیاد را به میان آورده است، اما باورها بر این است که عملاً مداخله بیرونی سبب شده است تا طالبان بیشتر از هر زمان دیگری با روحیه بلندتر در برابر نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان برسمند.
در تازه ترین مورد گزارش ها می رساند که طالبان برای به اختیار گرفتن مناطق بیشتر راهبردهای جنگیشان را به گونه کامل تغییر دادند. به نقل از منابع در وزارت دفاع ملی، طالبان در حال حاضر با سپر گرفتن در میان خانه های ملکی تصمیم دارند تا روند عملیات را برای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان تنگتر سازند. در کنار آن گفته می شود که پس از تسلط طالبان بر ولسوالی ها و جغرافی های تازه، جنگجویان این گروه از باشنده های محل می خواهند تا در تاراج دار و ندار تمامی پاسگاه های آنان را همراهی کنند. منابع می گویند که دلیل این ترفند طالبان تازه ترین هدایت نظامیان پاکستانی برای این گروه است، زیرا طالبان می دانند که در صورت عملیات هوایی بر پاسگاه ها و ولسوالی ها گرفته شده تلفات به غیر نظامیان وارد می شود و این روش آنان می تواند زمینه را برای جنگ روانی در سراسر کشور راه اندازی کند. با تمام این موارد، حکومت افغانستان برای مهار تحرکات طالبان در تازه ترین مورد یک سلسله تغییرات گسترده را نیز روی دست گرفته است. بر بنیاد گزارش های رسمی که از سوی منابع در کاخ ریاست جمهوری افغانستان منتشر شده، اسدالله خالد وزیر دفاع پیشین از سمتش برکنار شده است و قرار است بسم الله محمدی که از این پیش من حیث سرپرست وزارت امور داخله برگزیده شده بود، من حیث وزیر دفاع ملی گماشته شود. انتظار می رود پس از تعیین بسم الله محمدی من حیث سرپرست وزیر دفاع او به گونه رسمی مدیریت و رهبری جنگ را به دوش گیرد. افزون بر آن، خان الله شجاع من حیث فرمانده قلاردوی 209 شاهین و همچنان جنرال یزدانی من حیث فرمانده قلاردوی عملیات های خاص وزارت دفاع ملی کشور گماشته شده است. پیش از این شماری از نظامیانی که به دلایل سمتی، قومی و حزبی از سوی وزارت دفاع ملی برکنار شده بودند، ادعا کرده بودند که در وضعیت کنونی رهبری نهادهای امنیتی و دفاعی کشور بیشتر افراد بی تجربه و نابکار هستند که توانایی مدیریت جنگ را ندارند، زیرا بیشتر رهبران در وزارت دفاع ملی چهره های استخباراتی هستند و هرگز با جنگ های جبهه‌ای و چریکی آشنایی ندارند. در کنار آن، این نظامیان تأکید ورزیده بودند که حکومت افغانستان هم در سیاست و هم در میدانهای جنگ نتوانسته است به گونه درست نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان را مدیریت کند و این امر سبب فروپاشی ارتش شده است. عبدالمتین سلیمان خیل، یکی از فرماندهان ارتش که به زور در سن 40 سالگی به تقاعد جبری سوق داده شده است، به این باور است که حکومت در وضعیت کنونی ارتش را به سوی بحران کشانده است و سپردن تجهیزات و امکانات به طالبان در واقع امتیازدهی بی پیشینه به جنگجویان طالب است. سلیمان خیل در گفتگو با پاسبانان میگوید با تأسف در وضعیت فعلی جنگ افغانستان به دست رهبران گذاشته شده است که آنان هرگز مدیریت این جنگ خطرناک را نمیدانند، زیرا از یک سو دشمنان اصلی این سرزمین که پاکستانی ها هستند وارد میدان های جنگ افغانستان شدند و عملا در برابر نیروهای امنیتی و دفاعی این کشور میرسمند و سوی هم مقام های حکومتی بیشتر درگیر زدوبندهای داخلی هستند و دنبال امتیازگیری های بیشتر هستند. وزیر دفاع اصلا توانایی مدیریت این جنگ خونین را ندارد. رئیس ستاد ارتش نیز کسی است که بیشتر تجربه استخباراتی دارد و گماشتن او در این سمت به معنای تسلیم کردن ارتش و مخالفان مسلح است، زیرا در این وضعیت نیاز است تا نظامیان قاطع مدیریت جنگ را به دوش گیرند. اما برخی از فرماندهان ارتش پیش از این در گفتگو با پاسبانان تاکید ورزیده بودند که در حال حاضر تمامی نیروهای ارتش و پلیس ملی افغانستان در سراسر کشور کنار هم بسیج شدند و تلاش ها بر این است تا به هر نحو ممکن طالبان را زمین گیر کنند. این فرماندهان ارتش گفته بودند که در جنگ چالش هایی برای نظامیان کشور به میان آمده است، اما هنوز همین نیروها در نبرد فرسایشی کنونی عقب نشینی نکردند و برای جلوگیری از تلفات بیشتر، به ویژه جلوگیری از تلفات غیر نظامیان در بیشتر مناطق، نیروهای ارتش نمیتوانند تا در برابر دشمن قاطعانه ایستاده شوند. این گزارش ها در حال به رسانه ها، به ویژه رسانه های اجتماعی درس کرده است که پیش از این پاکستان به حکومت افغانستان هشدار داده بود که
در صورت دیدار رئیس جمهور غنی با جو بایدن، رئیس جمهور امریکا که انتظار می رود در آینده نه چندان دور در واشنگتن رقم بخورد، حکومت افغانستان نباید اسلام آباد را مقصر بپندارد. در تازه ترین مورد، شاه محمود قریشی وزیر خارجه پاکستان در گفتگو با طلوع نیوز مدعی شده بود که طالبان خود توانایی رویارویی با نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان را دریافت کردند و در روزهای پسین این گروه فعالیت‌های گسترده را در سراسر کشور راه اندازی کردند. اما نشری نوار ثابت می‌سازد که در نبرد کنونی ارتشیان پاکستانی برای دفاع از طالبان نخبه‌ترین نظامیانشان به ویژه کماندوهایشان را به افغانستان فرستادند و در حال حاضر این نظامیان در ولایت‌های مرزی با پاکستان به ویژه در ولایت قندهار و هلمند مستقر هستند و در برابر نیروهای امنیتی و دفاعی کشور می‌رزمند. موردی که دست کم 2 ماه پیش فرمانده قلوردی 25 میوان مدعی شده بود که در نبرد 2 ماه پیش دست کم 450 جنگجوی پاکستانی را دوباره به جغرافیایشان فرستادند.